سلام به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. امروز براتون این کیف جذابو دارم. هم گلا رو یاد دادم، هم اتصالات، هم کفی، همه چیزو براتون مو به مو توضیح دادم. فقط کافیه که ویدئو رو ببینید. 240 گرم نخ تهیه کنید، ویدئو رو ببینید و شروع کنیم به بافتن. همین. خوشحال میشم که برام کامنت بذارین، خیلی انگیزه بهم میده، خیلی انرژی بهم میده. و اینکه اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید، کانال اگه سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید، زنگوله بچ روشن کنید. دیگه این کارهایی که خودتون میدونین که میتونه به من قوت قلب بده. بریم که با هم ویدیو رو ببینیم. برای این کیف من از نخ نواری میخوام استفاده کنم. دیگه توی این آموزش از نخ رافیا تابیده شده استفاده نمی کنم، چون گل هایی که میخوایم ببافیم باید قسمت پایه هاش حالت پهنی داشته باشه. پس نیازم از نخ نواری استفاده کنم. نخ تابیده شده اون قشنگی که باید نتیجه کار داشته باشه رو بهمون نمیده. پس برای همین من از نخ رافیا نواری دارم استفاده میکنم. بعد برای تزیینات کیف هم از بند چرم میخوام استفاده کنم و چون بند چرم من این قسمت پایینش گیره داره، پس اطراف کیف حلقه میذارم که بتونم از این بند استفاده کنم. چیزی که برای این آموزش خوبه که در نظر بگیرین نوع نخه، خیلی مهمه که نواری باشه. ببینین نخ نواری این قسمت این حالت رو میده و ما همچین چیزی رو برای گل هامون نیاز داریم. پس بازم تاکید میکنم از نخ نواری باید استفاده کنین که نتیجه دلخواهتون رو به دست بریم. من این گل ها رو میخوام با شماره 3.5 ببافم و شما حالا بسته به نوع دست بافتتون، ضخامت نختون، قلابتون رو انتخاب کنین. خب یک حلقه جادویی میزنیم، یک زنجیره برای استارت شروع کار و به 12 تا پایه کوتاه نیاز داریم. خب 11 تا پایه کوتاه بافتم، اما 12می رو نمیخوام ببافم، چون ما این حلقه های روی قلاب، یعنی این حلقه ها بیشتر برامون مهمه. خب این حلقه ها برامون مهمه، پس این حلقه رو هم وقتی بیام اینجا وصل کنم خودش تبدیل به یک پایه اضافه میشه. پس میام دونه 12 رو نمی بافم، به جاش همین حلقه رو، این البته این زنجیری که اینجا بود این حلقه باید بیاد روش وایسه. خب اول این نخ رو میکشین کامل کشیده بشه، این حلقه مرتب بشه و خب الان دونه 12 هم شکل میگیره. از بالای زنجیره نه، این پایه اول، این زنجیره بود، این پایه اول. خب دونه اول گرفته شد. خب حالا بریم برای بافت گلبرگ ها. یک زنجیره به جای پای کوتاه میزنم. خب حالا میام 4 تا زنجیره دیگه میبافم، پس در مجموع 5 تا زنجیره بافتم. خب یه حلقه روی قلاب از همون نقطه‌ای که من شروع کردم به بافتن زنجیرها، از همون فضا ببینین نخ رو بلند میکشم به این شکل. پایه بلند معمولی نیستش، چون این پایه ها باید کشیده باشن. دوتای اول خب
وقتی اولش رو اینجوری حالت دستتون این شکلی بگیرین، پایتون به راحتی قدش بلند میشه. خب ببخشید، از همون فضا باید میگرفتم، من به اشتباه رفتم دونه بعدیش. خب دوتا. ببینید من پایه ها رو دارم کامل میبافم، این مثل گلای قبل تا نیمه نمیبافم. خب این پایه رو هم 3 تا شد. خب دونه بعدی، ببینید توی دونه اول 3 تا پایه بافتم، دونه بعدی 1 همون نقطه، 2 تا میبافم. حالا 4 تا زنجیره. فضای بعدی، این نقطه نه، نقطه بعدی پای کوتاه میبافم. مجدد 4 تا زنجیره، 4 تا زنجیره، 1 حلقه روی قلاب، همون فضا که پای کوتاه گرفته بودیم، همون فضا شروع میکنیم به بافتن 3 تا پایه بلند. دو، سه. این با گل قبلی فرق داره، گل برگمون پهن‌تره، یک چیدمان متفاوت تری رو داره و اینکه نوع گلمون متفاوته، سایزش هم متفاوته. نقطه بعدی هم 2 تا پایه می‌بافیم. خب دوباره 4 تا زنجیره، 2 تا، 3 تا و 4. خب دونه بعدی، نقطه بعدی پای کوتاه. خب هر گلیو که میبافم با دست باید مرتبش کنم. خب گل‌های دیگر رو هم میبافم و تموم. باید 6 تا گلبرگ بشه. بچه‌ها ببینید حالا گلبرگا به 6 تا که رسید، گلی همچین حالتی پیدا میکنه و شما میتونین با دستم البته اینو نظم بدین که یک همچین حالتی رو در نهایت داشته باشید. خب این از این. 4 تا دونه زنجیری آخر رو هم بافتم و میخوام گل رو بچینم. دقیقا مثل گلای قبلی با این تفاوت که از داخل حلقه رد نمی کنم، از نقطه‌ای که برای پایه بعد شروع می شد زنجیره، ببینین از این نقطه نخ رو می گیرم و کار رو تمام می کنم. خب این از این. با دست باید مرتب بشه، منظم بشه. پشت کار گره میخوره. بعد نخ رو باید پنهون کنین و تمام. خب من الان میخوام شروع کنم گل دوم رو ببافم. گل دوم رو میخوام ببافم، در عین حال که دارم شروع میکنم میخوام وصل رو هم بهتون
آموزش بدم که به چه شکلی باید گل ها این سبک گل به هم دیگه وصل بشن. خب من شروع بافت رو انجام بدم و برای وصل دوباره برگردم. خب گل دومی رو شروع کردم به بافت و در این حال که دارم میبافم میخوام وصل هم انجام بدم. گلبرگ اول رو کامل بافتم، گلبرگ دوم رو حالا میخوام وصل کنم به گل بعدی. میام گلبرگ رو شروع میکنم به بافت. پایه پنجمی رو که بافتم میام، یعنی کامل که پایه رو بافتم میام از گل بعدی نگاه کنین، گل رو به این شکل دستم بگیرم، بعد این گلبرگ رو مثلا انتخاب کنم میخوام وصل کنم، میام روی گلبرگ، این گلبرگه از این سم روی پنجمین پایه این قسمت. خب این قسمت از سمت بالا این گندمیشو میبینین رد میکنم، یه شلال میگیرم. خب این یه شلال. همین الان شو یه زنجیره، زنجیره دوم، زنجیره سوم و زنجیره چهار. الان میاد به این قسمت وصل بشه. خب پایه میزنم به این شکل. خب و گلبرگ بعدی هم باید بیاد به این گلبرگ وصل شه. این قسمت گلبرگ ها و این قسمت گلبرگ باید به هم وصل شه. 4 تا زنجیره میگیرم، 1 2 3 4. اوه مشکلی نیست. پایه اول رو میبافم. خب برای اینکه اینجا فضای ایجاد نشه این دوتا رو نگه میدارم. از این گلبرگ، ببینین این گلبرگ نه، از این گلبرگ میام روی اولین پایه یک شلال میگیرم و از اینها، از این دوتا نخی هم که روی قلاب بود رد میکنم. این از این. حالا دوباره پایه دوم رو میبافم. ببینیم پایه دوم رو میبافم و پایه سوم و روی بعدی 4 و 5 رو میبافم به این شکل. خب نگاه کن الان این گل وصل شد. بقیه گلبرگ‌هاش رو هم باید ببافم. میبینین یه نمونه 3 تا وصل شده رو بهتون نشون بدم. ببینین به این شکل. این قسمت پایینش بالاش، پایینش بالاش به هم دیگه وصل شده. خب همینو باید 2 تا دیگه الان به این قسمت وصل کنم برم برای ادامه. الان میخوام ابتدا انتهای این گلا رو به هم وصل کنم که حلقه بالای کیفم تشکیل بشه. رو گلبرگ 4 هستم و باید ببینین دقیقاً گلبرگ های رو به روش به این گل وصل بشه. پس گلبرگ 5 و 6 باید بهش وصل بشه. گلبرگ 5 رو باید ابتدای گلبرگ رو ببافم، انتهاش رو به این قسمت وصل کنم و گلبرگ 6 رو هم باید ابتداش رو به این قسمت وصل کنم و در نهایت گل رو تکمیل کنم به این شکل. دیدین؟ گلبرگ بالا و پایین کلا فقط وصل نشد، ما بقیه گلبرگ ها به هم دیگه وصل شدن.
این گل رو هم وصل میکنم، میایم برای گلای قسمت پایین. خب الان زمانیه که گلای قسمت پایین رو میخوایم وصل کنیم. این حلقه آماده شد. ببینین این گل برگ ها 2 به 2 کنار هم دیگه وصل شدن و الان باید این قسمت وصل بشه. من با مارکر یه قسمت هم براتون علامت گذاشتم. ببینید این قسمت گل برگ، این قسمتش، قسمت پایین، قسمت بالای گل برگ. این قسمت ها پس باید به گل برگ های دیگه وصل بشن. چند تا گل برگ درگیر میشن؟ 1 2 3 4. 4 تا گل برگ درگیر میشن. پس گلمون 2 تاش آزاده، 1 گل برگ، 4 تا گل برگ دیگه باید در حین بافته شدن وصل هم بشن. خب من گل برگ سوم رو ابتداش رو بافتم، قسمت انتهاش رو، چون ببینید باید به این شکل باشه. خب پس این گوشه ها باید به هم دیگه وصل بشن. خب الان من این مارکر رو در میارم و مثل روال قبل وصل میکنم به این صورت. خب هر گل برگی هم که میبافم با دست مرتبش میکنم. خب 4 تا زنجیره، 3 4. حالا باید به این قسمت گل برگ وصل کنم. این مارکر رو هم در میارم و این پایه اول رو باید ببافم. خب مرحله اولش رو بافتم، مرحله بعدی رو با هم میبافم. خب بنش. حالا پایه های بعدی رو خیلی معمول میبافم. خب قسمت اول به این گل برگ وصل شد و قسمت آخر باید به این گل برگ وصل بشه به این شکل. خب الان من میام این مارکر رو هم در میارم و این مرحله آخرش رو بذارم برای این قسمت قشنگ‌تر میشه. خب که گیری داره اینجا. خب حالا این از این 1 2 3 4. به این نقطه بس میشه. با دست باید مرتبش کنیم و حالا این گل برگ شروعش باید به این قسمت وصل شه. این گل برگ ابتدا انتهاش دیدین؟ این گل برگ ابتداشو بهش وصل میکنن، یک گل برگ دیگه میبافم اینجا و تمام. خب این ابتداشو وصل کنم، 3 4 اولین پایه رو تا نیمه میبافم، مرحله آخر به گل برگ. این از این.
در نهایت باید با دست گل رو مرتب کنیم. و حالا ادامه گلبرگ باید بافته بشه. و بعدی بعد بافته بشه به این شکل. خب ببینین الان این گل کامل میشه. یه گلبرگ دیگه اینجا میبافم بعد تموم میشه. خب توی ردیف دوم وقتی قراره گلبرگ‌های به هم دیگه وصل بشن یه تفاوتی داره. گل اولی رو که با هم دیگه دیدیم باید به چه شکلی وصل بشه. گل دوم به این شکله که 2 گلبرگش رو بدون این که بافت خاصی داشته باشه میبافین. گلبرگ سومی رو این قسمت انتهاشو به این نقطه و گلبرگ چهارمی ابتداش به این نقطه انتهاش به این نقطه، گلبرگ پنجم ابتدا انتهاش و گلبرگ ششم فقط ابتداش و در نهایت تموم میشه. به این شکل میشه. خب وصلش دقیقاً به این شکل میشه. این اتصالیه که اینجاست، این اتصالیه که اینجاست و این اتصالیه که روی این گلبرگه. دیدین؟ این دقیقاً میشه این. دیدین؟ خب این دوتا یعنی این گلبرگ این دوتا میشه این قسمت یک گلبرگ، این قسمت یک گلبرگ و در نهایت تکیه اینجا هم به این گل وصل میشه، یعنی به این شکل. خب اینجا یک گل دیگه داریم. خب ببینیم بچه‌ها این قسمت آخر گل باید به این قسمت انتهای گلبرگ وصل بشه. یه دونه کامل بافتم، یکی تا انتها بافتم، قسمت آخر وصلش رو الان باید به این قسمت وصل کنم. گلبرگ بعدی بین این دوتا باید وصل شه. خب ابتداش به این نقطه انتهاش به این نقطه، گلبرگ بعدی ابتدا انتها و همینطور تا به این نقطه برسه. خب این گلبرگ آخری از ردیف سومه یا هر ردیفی میخواین به انتها برسونین. این روند وصل گلبرگ ها میشه. خب به این شکل که الان من 3 ردیف رو بافتم و باید قسمت نوار پایین کفه کیف رو ببافم و قسمت گردی کفه کیف رو ببافم. حالا همینجا شما میتونید تصمیم بگیرید که این رو به مربع تبدیل کنین، به دایره تبدیل کنین، دیگه کاملا سلیقه‌ایه. خب اگه به مربع تبدیل کنین همچین حالتی میگیره به خودش. اگه به دایره تبدیل کنین که دیگه همطور که میبینین به این شکل در میاد. خب بچه‌ها این بافت کامل شده الان و من یک بار قشنگ اینو اتو هم زدم. خب حتما توی این مرحله اتو بزنین، خیلی مهمه که کارتون یه دست بشه. خب این از این. فعلا با این کاری نداریم، میره کنار و قراره با هم کفی کار رو ببافیم. ما کفی کار رو به شکل بافت دایره میخوایم انجام بدیم و الان هم براتون توضیح میدم که این بافت رو به چه شکلی اجرا کنین. این نخواهی تجربه رو من تجربه کار باهاش رو بهتون بگم. ایستایی خیلی خوبی داره، ببینین خیلی ایستایی خوبی داره. خب اما کار باهاش خشن‌تره، ممکنه دستتون کمی بیشتر اذیت بشه، اما نه اونقدی هم که غیر قابل تحمل باشه. نه، قلاب و شماره بزرگتر میگیریم برای بافت ریزتر، برای این کار نیم شماره کوچیک‌تر میگیریم. خب این هم توجه داشته. الان من بافت با قلاب شماره 4 میخوام برای کفی بهتون بگم که باید به چه شکلی ببافین. خب گفتیم که ایستایی خیلی خوبی داره، کمی خشن‌تر از رافیه تابیده است و اینکه سایز بافتتون هم بزرگتر میشه. پس اینا به این نکته توجه داشته باشین. وقتی نخی که انتخاب میکنین حتما یک نمونه ببافین، نخ قبلیتون رو بسنجین، ببینین که برای این کار باید چه حدودی در نظر داشته باشین. این از این نخ چون تو بازار هست
من مطمئنم که این نخ رو خواهید دید. به اسم نخ ترک فروخته میشه. خب حالا بریم برای بافت کفی. بافت کفی از همون قانون دایره پیروی میکنه. اگه میخواین بافت دایره رو مفصل ببینین که باید به چه شکلی انجام بدین، قانونش رو بدونین، لینکی که این بالا میذارم رو حتما ببینین، به کارتون میاد و براتون مفیده. حالا با همدیگه یک دور مختصر مفید بافت دایره رو همینجا میبینیم و میریم برای وصل کفی کار به بدنه کیف. برای بافت کفی من از قلاب شماره 4 استفاده می کنم. نیم شماره بزرگتر از قلاب که گل باهاش بافته. حتی میتونید از شماره 4.5 هم استفاده کنین، دستتون کمتر فشار میاد. خب به این توجه کنین چون باف یک دست و منسجمه، پس سریع قلاب اگه درشت‌تر باشه مسئله ایجاد نمیشه، چون ایستایی این نخ در نهایت خوبه، ایستایی خوبی بهتون میده. خب من یه حلقه جادویی درست میکنم. و شروع میکنم به زدن پای کوتاه. 6 تا پای کوتاه باید ببافم، 8 تا باید پای کوتاه ببافم. خب به این شکل 1 7 تا میگیرم، میبندم و 8می همونطور که بهتون گفتم لوپی که این قسمت هست، ببینین 7 تا پایه است، لوپی که این قسمت هست وقتی میاد روی کار دونه 8 رو بهم میده. یعنی این تک زنجیره که من اینجا میزنم، این حلقه روی قلاب من میشه دونه که روی این تک زنجیره هست. خب 1 2 3 4 5 6 7 تا پای کوتاه بافتم و الان این میشه 8می. خب دیدین این نخ رو کشیدم، گرد شد و الان سر قلاب باید بره داخل دونه. بچه ببینیم ما می اومدیم گندمی میگرفتیم. خب می اومدیم گندمی میگرفتیم، بافت رو انجام میدادیم. اما توی این بافت ما میایم این لوپ پشتی، این حلقه ای که پشت کاره، خب این گندمی یه دونه این حلقه اینجا داره، یعنی میام از گندمی این حلقه رو هم میگیرم، پایه رو میبافم. این کارو کنم دونه های من به این شکل در میاد، خیلی مرتب منظم میشه. میبینین؟ به این شکل خیلی تمیز و یه دست در میاد. یک کمی اوایل سخته، تو دستتون قشنگ نمیاد، ولی هرچی که رج بزرگتر میشه خیلی روونتر و راحتتر میشه. خب این گندمی رو پیدا میکنم، لوپش رو پیدا میکنم. حالا یه کلکی هم بزنین. شما رج اول رو میتونید اصلا مثل حالت عادی ببافین، چون واقعا ممکن دستتون فشار بیاد. حالا مهمم نیست رج اولش. خب حالا باید چیکار کنیم؟ توی هر خونه، هر پایه 2 تا پایه ببافیم. دونه اول رو میبافیم، همون فضا 1 پایه کوتاه میبافم. خونه بعدی اگر بتونم از لوپ 3 هم رد کنم که چه عالی. خب اگه این کار رو کردین تا انتها باید همین کار رو انجام بدیم. 1 2. خب قلاب سایزش بزرگ باشه خیلی تو دست روونتر میاد این نخ. خب لوپ 3 رو هم میگیرم، 2 تا میبافم. پس اینجا هم شد 2 تا. این از این. روی تک تک خونه ها 2 تا بعد ببافین.
چون ضرب در 2 میشه پس این رج 16 تا پایه میخوایم. خب این از این 16 تا پایه. برای رج بعدی باید چیکار کنیم؟ رج بعدی ببینید من روی خود بافت بهتون نشون میدم. این رج اول، رج دومه. رج سوم یکی رو 2 تایی میبافم، یکی دیگر رو 1 دونه میبافم. خب رج بعدش 2 تا یکی میبافم، 2 تا رو تو 1 دونه پایه میبافم، 2 تا تک میبافم، دوباره 2 تا یکی تک، 2 تا یکی. رج بعد به این تعداد تکی اضافه میشه، 2 تا 1 2 3 تا 1 دونه ای، دوباره 2 تایی. خب به ترتیب هر رج که میره اضافه میشه. یه وقتایی میبینید تو بافتتون داره به این شکل در میاد. خب وقتی که این حالت داره میشه شما اون رج رو یک رج بدون که هیچ پایه‌ای اضافه کنین بافت رو تا اون رج رو تا انتها میبافین. وقتی که اون چینش صاف شد، یه دست شد، دوباره اگه خواستین اضافه کنین رج بعد رو دونه اضافه میکنین. این اصول بافت دایره است. چون دست بافت هر کسی متفاوته خیلی نمیشه قانون محکمی واسش داد که حتما رج مثلا 7 شما یک رج ساده بباف، یعنی بدون اینکه اضافه انجام بدی بباف، یا مثلا رج بعدش حتما باید اضافه کنید. به دست بافت خودتون بستگی داره. فقط احساس کردین یه رج داره مثلا بافتین چین داره میخوره، به این حالت هلال داره در میاد، حتما رج ساده ببافین، یعنی بدون که هیچ پایه اضافه کنین ببافین. این مشکل کامل برطرف میشه. خب این کار رو به قدری انجام بدیم که تعداد دونه های روی نوارمون 72 تا بشه. خب یا مضربی از 6 بشه، یعنی این تعداد پایه ها مضربی از 6 بشه. چرا؟ من 6 تا گل دارم. 6 تا گل دارم. مضربی از 6 بشه من میتونم هر قسمت از این کفی دایره رو به یک گل اختصاص بدم. برای همین میگم مضربی از 6 بشه. من تعداد پایه ها رو به 72 تا رسوندم، یعنی برای هر گل سهم هر گل میشه 12 تا دونه پایه. من 12 تا دونه پایه رو میتونم به هر گلم بدم. حالا اینو روی گل برگاش تقسیم میکنم و بافت قسمت دادن قسمت کفی پایین رو براش انجام میدم. خب من این رو به این تعدادی که میخواستم، به قطری که میخواستم در آوردم. 18.5 سانت باید شما اندازه کفیتون بشه. حالا این حدود ممکنه یه نیم سانت کمتر، نیم سانت بیشتر بشه. خب همطور میبینیم بافت من الان شد 18.5. خب این از بافت کفی من. پس اندازش با این اندازه این قسمت کفی برابر شد. همینجا نگه میدارم، دیگه ادامه نمیدم. حالا میخوایم برای اینکه رج رو به این قسمت برسونیم براش یه حالت نوار بندازم و در نهایت وصلش کنم به قسمت گل. اینو باید به چه شکلی انجام بدم؟ ببینین من این رج رو میبافم و کامل دیگه این کفی کارش تموم میشه. این کار آخرش رو هم انجام میدم. من برای اینکه این قسمت ها خط نیفته میومدم این حرکت رو هم انجام میدادم. خب میومدم اینجا این نخ رو از اینجا میگرفتم. خب این از این یه همچین چیزی در می اومد در نهایت. خب ولی چون الان میخوام من به این خطش احتیاج دارم، خب یعنی بذارم اینجا. ببین من به این لوپ احتیاج دارم. برای اینکه به این لوپ احتیاج دارم این حلقه رو از اینجا در میارم. ببین این حلقه رو الان اومده این قسمت. خب از اینجا میام
در میارم که وسط کار بیاد. خب ببینین الان اومده اینجا، یه دونه زنجیره میزنم و شروع میکنم از لوپ بالایی پای کوتاه میبافم بدون اینکه هیچ افزایشی داشته باشم. خب لوپ بالایی پای کوتاه میبافم. الان اینجا یک خط میفته، یک نوار میفته از این نقطه دور تا دور کار بدون اینکه افزایش داشته باشم روی تک تک پایه ها پایه می بافم. این کار رو انجام میدم و کار قسمت کفی کار تموم میشه. خب من یه مقدارش رو بافتم که بهتون نشون بدم، ولی خب به توضیحات من قشنگ گوش بدین. ببینین گفتم 72 تا پایه نیازه که شما بتونید تقسیم بر 6 بکنید، یعنی مضربی از 6 باشه. پس من برای هر گل 12 تا پایه احتیاج دارم. میخوام 3 تاشو بدم به این گلبرگ، 3 تاشو بدم به این گلبرگ و 6 تاش رو هم برای این گلبرگ استفاده کنم. خب به این شکل استفاده کردم که قدشون رو یکی کنم. این قسمتی که برای این گلبرگ 6 تا بود پای کوتاه بافتم و پای بلند رو متناسب با قدی که این فضا نیاز داره دستم رو کشیدم که یه دست بشه. به این توجه کنین. به چه شکلیه؟ خوب گوش بدین. من شروعش رو از این گلبرگ در نظر گرفتم، 6 تا بافتم، 3 تا برای این بافتم. پس 3 تای دیگه در انتها میاد بهش وصل میشه. به اینا توجه کنین. خب قد پایه ها رو هم قشنگ نگاه کنین. هی قدش بزرگتر میشه، پس اینجا با قدش کوچیک‌تر بشه. خب از کجا گرفتم؟ از این دونه شروع کردم، یکی قبل یکی قبل‌تر، پس این دونه رو باید بردم. بعد نکته‌ای که من دوست دارم توجه کنی اینه که ما از لوپ پشت میخوایم، از لوپ عقب میخوایم بگیریم. نگاه کن ببینین این لوپ جلویی اصلا بافت نمیشه، چون میخوام این قد، این هلال، این شکل گل خودش رو حفظ کنه، نمیخوام از اون حالت گل خارج بشه. خب این از این. روی سومی میگیرم، قدش رو هم قد پایه قبلی در میارم. این بچه اگه تونستین از لوپ سومش هم بگیرین این حالت سوراخ که اینجا الان ایجاد شده ایجاد نمیشه. لوپ پشتی چیه؟ یعنی همونی که پایه میگرفتیم باش. نگاه کنین این قسمت، این پشتی. خب دیدین این پشتی رو اگه بگیریم، الان قدش رو یکی کنم، دیگه اون حالت حفره ایجاد نمیشه. خب قد بعدی رو حالا باید کوچیک‌تر بگیرم. به این نکته دقت کنین، کیفتون قشنگ یه دست میشه. خب این از این. ببینین الان اینجا قد پایه ها داره یک میزان میشه. خب پس بعدی باید هنوز کوچیک‌تر باشه. خب این از این. تموم. اینجا تموم شد. حالا روی این گلبرگ میام 6 تا پایه میبافم. 6 تا پایه کوتاه میبافم. 1. اینم سعی میکنم لوپ پشتیش رو بگیرم. 2 3 4 5 و 6.
دیدین؟ تا اینجا یه دست شد. حالا برای این قسمت میایم دقیقاً کاری که برای این گلبرگ انجام دادم رو انجام میدیم. یه پشت قلاب روی خونه اول، یه پایه بلند کوچیک‌تر، بعد کمی قدش کشیده تر میشه روی پایه بعدی. کمی دستمو بیشتر میکشم، بعدی رو بیشتر دستمو میکشم. خب این از این. دیدین؟ خیلی مرتب و یه دست شد. اینو کامل ببافم دوباره بیام. خب همینطور که بهتون گفته بودم این قسمت خط رو ایجاد کردم. این لوپ باعث شد که قسمت کفی با قسمت بدنه الان جدا بشه. الان یک رج پایکوتا بافتن. سلیقه دیگه میتونین تعداد پایکوتاها ردیفش رو اضافه تر کنین یا همین یک رج کافی باشه. برای من یک رج کافیه. این قسمت نوار پایین کار رو هم کامل کردم. ابتدا انتها رو به هم دیگه وصل کردم و الان قرار قسمت بالا و پایین کار رو به هم دیگه بدوزم. ببینین حالا من تو روشی که من دارم انجام میدم، من شروع پایان کار رو به این روش میخوام وصل کنم. میخوام به شکلی باشه که این دوتا گندمین به این شکل در نهایت کار نشون بده. میبینین؟ 2 به 2 گندمی ها روبروی هم دیگه باید دوخته بشن. این گندمی روبروی گندمی بعدی به صورت مرتب یک نواخت باید دوخته بشن. بعد هر کوکی که میگیرین سعی کنین بکشین که سفت بشه. خب میبینید دور تا دور کار این دوخت رو انجام میدم. این راحت ترین روشیه که دیگه دستتونم اذیت نمیشه. و اما نتیجه نهایی کار این گلاب و این کفی، حالا یه ذره با دست اینجوری حالتش هم بدیم خوبه، تکمیل شد. و این بند هم همونطور که میبینیم مثلا دیگه حلقه نذاشتم. بند رو همینجوری هم میشه وصلش کرد. خیلی کیف راحت و بی‌حاشیه‌ای بود به نظرم. و اینکه این بافتنیمه که قرار بره توش و من پروژه بعدی رو بخوام با این کیف ببافم. میتونم همه جا با خودم ببرم و بافتنیمون تو باشه، بقیه بافتا رو انجام بدم. به نظرم کیف باحالیه. این دوتا ویدیو رو هم ببینین، نظراتتون رو بهم بگین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.